تا حالا شده درگیر یک عشق یک طرفه بشید و طرفتون گاهی مهربون باشه و گاهی سرد و بد اخلاق. هیلان دختری که از تمام مردها متنفر بود حالا قلبش در گروه مردیه که پر از کینه‌های درونیه و تیام انگار نمیتونه به هیلان نزدیک بشه و انگار رازی در دلش پنهان شده که به خاطر اون راز نمیتونه به این دختر نزدیک بشه. تیام خودش دلش گیر اون دختره ولی احساس خطر میکنه و میترسه از گذشته تاریک و پیچیدش و هر دوی اینها دارن بازیچه دست آدم ها میشن و هیلان داره تاوان اشتباهی از سمت مادر و پدرش رو پس میده و تیام هم درگیر سیاهی عقده‌های درون وجود مادرش شده. سلام رفقا، من برگشتم با قسمت 21 داستان واقعی هیلان. داستان رو تا اونجایی خوندیم که هیلان و رئیس بداخلاقش که همون غریبه هست که الان تبدیل شده به غریبه ای آشنا دارن در کنار هم فعلا روزگارشون رو میگذرونن و تیام با دست پس میزنه و بابا پیش میکشه و رازی درون وجودش هست که داره اون رو به نابودی میکشه و حالا باید ادامه داستان رو کنار هم پیش ببریم تا ببینیم که چی داره این پسر رو اذیت میکنه. بریم سراغ ادامه داستان. با حرفی که تیام زد فهمیدم هر چی که بود به مامان بابام ربط داشت. باورم نمیشد. تیام داشت تاوان اشتباهات مامان و بابامو از من پس میگرفت. اول اینکه اصلا به من چه مربوط بود و چیزی که بیشتر از اون ذهنم رو درگیر میکرد این بود که آزار مامان بابای من حتی به یه مورچه هم نمیرسید. چی کار کرده بودن با این پسر؟ چی کار کرده بودن که اینجوری وجودش پر از خشم و کینه و نفرت بود؟ هرچی فکر میکردم سن و سال تیام اصلا به اونا قد نمیداد. تیام توی حال بدی عصبی مشتی توی آبهای داخل وان زد و گفت لعنت به من، لعنت به تو، لعنت به اون مرتیکه هوسباز و اجازه نداد حرف بزنم. انقدر عصبی بود که حتی اجازه نداد خودم با خودم فکر کنم. دست انداخت زیر شونم و گفت یالا بلند شو بریم بیرون. امروز این هموم کوفتی واسه من شد ماجرا. خودتو جمع جور کن، آدم باش و درست رفتار کن. فقط همینم مونده با این هرزه بازی های تو از خودم بیخود بشم و یه بچه حرومیام تو شکمت بکارم. همینو فقط کم دارم. گوشم و مغزم از شنیدن حرفای سود کشید. ذهنم به هم ریخته و آشفته شد و انقدر این آدم نفهم بود که به هر چیزی فکر کردم جز چیزی که توی ذهن اون بود. انقدر منو کوبیده بود و شخصیتمو خورد کرده بود و انقدر توی موقعیت‌های مختلف به هم گفته بود هرزه که هرچی رو به خودم ربط میدادم و لال شدم و در برابرش سکوت کردم و بعدها بارها و بارها هزاران بار به خودم لعنت فرستادم سر سکوت اون روزم و بارها با خودم گفتم که ای کاش سکوت نکرده بودم، ای کاش سفت و محکم روبروش می ایستادم، ازش سوال می کردم و انقدر پاپیچ می شدم بهش تا به هم توضیح بده. ولی نکردم این کارو و لال شدم. سرمو توی یقه خیس از آبم فرو بردم. از این بچه بی پناهی که در مقابل تیام توی وجودم زنده می شد متنفر بودم. ولی دست خودم نبود. هر جوری حساب می کردم این آدمی که روبروی تیام ایستاده بود من نبودم. من اصلا انقدر ضعیف و درمونده نبودم. من دنبال جلب توجه و محبت هیچ احدی نبودم. پس چه مرگم می شد در مقابل تیام؟ دلم پر می کشید واسه یه لبخندش، واسه یه حرف مهربونش. من غرق شده بودم توی فکر و خیالهای خودم که تمامش خلاصه می شد توی تیام. ولی با صدای دادش که داشت سعی می کرد منو از جام بلند کنه تقریبا از جا پریدم. دوباره وحشی شده بود. انگار که مرتیکه خود درگیری مزمن داشت منو هم دیوونه می کرد. اخمامو توی هم کشیدم. دستشو که واسه کمک دور بازوم حلقه کرده بود محکم پس زدم. درسته توی دلم قوقا بود. توی این دل بی‌صحابم زلزله 1000 ریشتری به پا بود ولی هنوز یه کمی از اون مغروری هیلان قدیم توی وجودم باقی مونده بود و نمیذاشتم دم به دقیقه داغونم کنه. تکونی به خودم دادم و گفتم دستتو بکشون بر. نیازی نیست کمکم کنی.
و اینو از الان تا همیشه، البته همیشه که نه، تا زمانی که من و تو کنار هم هستیم توی کله پوکت فرو کن. من به کمک هیچ کسی نیاز ندارم. دقت کن، هیچ کس، نه تو و نه هیچ خر دیگه ای. و همین که این حرف از دهن من خارج شد یهویی پق زد زیر خنده. من داشتم با حرص حرف میزدم و عصبی بودم، اون وقت این دیوونه میخندید. همه کاراش برا من عجیب غریب بود. کلا انگار رفتارش و اخلاقش با همه آدما متفاوت بود. دستمو دادم به کمرم، نگاش کردم، با همون خنده گفت یعنی منم خرم که گفتی نه تو نه هر خری؟ تازه فهمیدم این دیوونه داشت به چی میخندید. ولی اصلا خودم از تک و تا ننداختم. همونجور خونسرد نگاش کردم و گفتم ببین تو از خرم خرتری، تازه یه کمی هم گاوی. البته لازم به ذکره که اینجا بگم اون گاو بیچاره به آدمو حداقل یه شیری میده، ولی بعید میدونم تو فایده ای داشته باشی. و بدون اینی که منتظر بمونم حرفی بزنه راهمو کشیدم و رفتم جلوی در حموم. هوای اتاق باعث شد سرما به جونم بیفته و لرز به جونم افتاد. درسته که لباس تنم بود، ولی تمام لباسام خیس بود و دقیقاً مثل یه موش آب کشیده بودم. همون یه نمه بادی که بهم خورد باعث شد تمام تنم مرمور بشه و اصلا نمیخواستم اینجوری با بدن خیس از آب وارد اتاقش بشم. منتظر بودم و همینجوری بلا تکلیف ایستاده بودم که یهو از پشت حوله دور تنم پیچیده شد و دوباره تیام توی نزدیکترین فاصله به من ایستاده بود. قشنگ پشت سرم حسش میکردم. چشمامو روی هم فشار دادم و سعی کردم به خودم مسلط باشم. آروم گفتم مرسی. سرشو به گوشم نزدیک کرد. از برخورد نفسهاش با پوست صورتم تمام موهای تنم سیخ شد. این پسر رسما داشت با هم بازی میکرد. داشت روانمو دستکاری میکرد. فکمو محکم روی هم فشار دادم. آروم توی گوشم زمزمه کرد. ببین فکر نکن واسم مهمی ها. تو هیچ اهمیتی برای من نداری. فقط حوصله نداشتم مریض بشی و بخوام ناز و عداتو جمع کنم. لعنتی، دوباره یکی به نل زده بود و یکی به میخ. دوست داشتم محکم با آرنجم جوری بکوبم تو دهنش که دندوناش همه توی دهنش خورد بشه. آخه مرضش چی بود؟ چرا نزدیک میشد، مهربون میشد، خواستنی میشد و بعد یهو لگد پرونی میکرد؟ طاقتمو تاق کرده بود. با حرص حوله رو از دورم باز کردم. برگشتم و محکم حوله رو توی سینه‌اش کوبیدم و گفتم بگیر، نیازی ندارم. و بدون اینی که مکث کنم تا بخواد بهم حرفی بزنه یا واکنشی نشون بده دویدم سمت اتاق خودم. حقیقتا طاقت موندن کنارش رو نداشتم. خستم کرده بود، عصبیم کرده بود. این همه ماجرا، این همه مصیبت واسه اون تایم کوتاه خیلی زیاد بود. فقط التماس میکردم به خدا که روزهای آینده رو به خیر کنه و من چه میدونستم هر روزی بگذره حالا روز من بدتر میشه، حالا روز من خرابتر میشه. با عجله توی اتاقم رفتم سراغ کمد. میخواستم یه لباس مناسب ترم کنم، ولی خب هیچ لباس مناسبی نبود. همه لباسا مثل همون لباس قبلی باز بودن، ولی انقدر توی اون مدت داستان پیش اومده بود که دیگه باز بودن لباس واسم رنگ باخته بود. لباس رو عوض کردم و خودم رو انداختم روی تخت. خدا میکردم سراغم نیاد و کاری به هم نداشته باشه. دلم فقط تنهایی خودم رو میخواست و انگار فقط یک بار خدا صدامو شنید و از خستگی اون روزی کذایی نفهمیدم کی و چطوری چشمم روی هم افتاد و توی خواب شیرینی فرو رفتم. دیگه نمیدونستم قراره چی به سرم بیاد. توی فکرم هم فقط به تیام فکر میکردم. نمیدونم چقدر گذشته بود که با صدای قار و قور شکمم چشم باز کردم. نور آفتاب توی اتاق پهن شده بود. یک کمی چشمامو دور اتاق چرخوندم و انگار هنوز کامل موقعیت خودم رو پیدا نکرده بودم، ولی همین که اومدم روی تخت غلطی بزنم چشمم خورد به تیام که دست به سینه گوشه اتاق وایساده بود و یهو با دیدنش انگار تازه هوش و حواسم سر جاش برگشت و ترسیده بلند شدم و سریع روی تخت نشستم و دستم رو روی قلبم گذاشتم و گفتم آخه مگه تو مرض داری؟ در به در بشی که سر تو اینجوری مثل اسرائیل بالا سر آدم وای میستی. خنده کجی کرد و گفت آفرین، خوب متوجه شدی. دقیقاً من اسرائیل تو هم. ولی جونت به کارم نمیاد. چیزای دیگه ازت به کارم میاد. باید عذاب بکشی تا اونی که اصل کاریه با عذاب کشیدن تو له بشه. دستش هم کوتاهه، نمیتونه کاری کنه.
آخ که اون موقع آروم میشم. به آرامش میرسم. آرامشی که سالهاست از دست دادم. با چیزایی که شنیدم، با چیزایی که فهمیدم، با چیزایی که از درون لهم کردن و داغونم کردن. مامانم که جلو چشم داره آب میشه و من تا انتقام نگیرم آروم نمیشم. نگاش کردم بی حس و خونسا و گفتم خب دردت چیه؟ بگو منم بدونم حداقل. بگو حداقل بدونم دارم تاوان چی رو پس میدم. ده حرف بزن دیگه. پوزخند زد. پوزخند شد خنده. خندید و خندید. واقعا حالش خوب نبود. واقعا مریض بود. یهو خندش قطع شد و گفت حرف مفت نزن. تو اصلا مهم نیستی که بدونی یا ندونی. تو هیچ ارزشی نداری. میدونی؟ تو حتی ارزشت از خس و خاشاک هم واسه من کمتره. تو واسه من یه عروسکی فقط. یه عروسک خواستنی بامزه. هم سرگرمی هستی هم میشه باهات خوب حالی کرد. خب رفقا، اگر شما هم کنجکاو هستین تا ادامه داستان رو گوش کنید و بدونید که چی داره تو دل این پسر میگذره، حتما ویدیو رو لایک کنید و کانالمون رو سابسکرایب کنید تا بتونید از همه قسمت ها بهره مند بشید و کلی هم انرژی به من بدید. خب با هم بریم سراغ ادامه داستان واقعی هیلان، قسمت 21. فقط حیف که اعتقادات مسخرم یه کمی دست و پامو بسته و یه کمی محدودم کرده و دیگه این باعث میشه که نتونم درست و اساسی باهات حال و هول کنم. آروم آروم اومد سمتم، صورتم رو با انگشتش نوازش کرد و گفت وگرنه اگه یه سری مسائل نبود. صورتش رو نزدیک کرد بهم. دهنش کنار گوشم بود. نفس داغش رو توی گوشم خالی کرد. دستمو مشت کردم، ناخونامو توی کف دستم فشار دادم و همونجور خمار توی گوشم پچ زد. اگه اعتقاداتم نبود خیلی بیشتر بهت خوش میگذشت کوچولو. و بلافاصله با تموم شدن حرفش آروم زبونشو به گردنم کشید. دندونامو روی هم فشار دادم و از بین دندونهای کلید شدم قریدم تو یه عوضی هستی. بلند خندید و گفت آفرین، خیلی زرنگی. آره درست فهمیدی، من عوضیم. ولی عوضی که به دنیا نیومدم. یه آدم عوضی کاری کرده که من اینجوری باشم. یه آدم عوضی که زن و بچه‌شو فدای هوسش کرده. عصبی فریاد زدم داری با روانم بازی میکنی. میزنم داغونت میکنم و میزنم از وسط به 36 قسمت مساوی تقسیمت میکنم و دهن گشادتو باز کن حرف بزن. یا کامل نمیتونی حرف بزنی لال شو، اصلا حرف نزن. هر غلطی هم میخوای بکنی بکن. خنده‌ای کرد و گفت جون. موش کوچولو عصبی شد. هرس نخور، شیرت خشک میشه. چشم. خفه میشم، لال میشم، اصلا میرم. راستی زشتو خانوم، دارم میرم سفر، چند روزی نیستم. به بچه ها سپردم هوا تو داشته باشن. خوب این چند روز استراحت کن که برگردم برنامه‌های ویژه واسط دارم. خاص و VIP. خوب آماده شو. و بدون اینی که منتظر باشه تا من حرفی بزنم از اتاق رفت بیرون و رفتنش متاسفانه غم شد و توی وجودم نشست. میخواستم این غم رو یه جوری از وجودم بیرون بریزم، پس به خاطر همین باید باش کلکل میکردم. عصبی فریاد زدم زشتو عمته، فهمیدی؟ عمت. نیمه های راه برگشت، چپچپی نگام کرد و گفت خفه لطفاً، صدات رو مخمه. دویدم سمت در. مظلومانه گفتم واقعاً داری میری مسافرت؟ کی برمیگردی؟ چشماشو ریز کرد و گفت چی الان ناراحتی؟ نکنه نمیتونی دوریمو تحمل کنی؟ ولی بدون من ملکه عذابتم. هرچی ازت دور باشم واسط بهتره. اینو مطمئن باش زمانی که برگردم متوجه میشی. و دسته چمدونشو که کنارش بود گرفت و راه افتاد. با همه تهدیداش، با همه بد بودناش، دل من، وای دل من، از جا کنده شد. با هر قدم دلم همراهش رفت. دیوونه شده بودم و توی اون لحظه دقیقاً حال من مناسب این شعر بود. من خود به چشم خیشتن دیدم که جانم می رود. رفتم لب پله ها، از بالا چشم دوختم به قد و بالای بلندش. داشت میرفت و من بی اختیار اولین قطره اشک از چشمم چکید. نمیدونم چی وصل ما دوتا شده بود که یهو سرشو بالا گرفت، منو دید و منم برق چشماشو دیدم. ولی اون برق واسم کافی نبود.
فوری نگاهشو ازم گرفت و هراسون رفت. انگار داشت فرار میکرد، ولی نمیدونم از چی داشت فرار میکرد و به کجا داشت فرار میکرد. همونجا چون باطمه زدم و نشستم و اشکام انگار با هم مسابقه گذاشته بودن. تون می اومدن و از هم سبقت میگرفتن. و اصلا توی ذهنم نمی گنجید یه روز بشینم و واسه سفر رفتن پسری که خودشو ملکه عذاب من اسم گذاشته بود گریه کنم. حس می کردم جادو شدم. دلم گرفته بود و بدم گرفته بود. بی حال خودم رو توی اتاقم کشوندم. صدای شکمم بلند شده بود، گشنم بود، ولی میل به خوردن هیچی نداشتم. تضاد باحالی بود. ضعف داشتم ولی میل نداشتم. انگار بغض سنگینی توی گلوم خونه کرده بود و راه گلومو بسته بود. انگار یه چیزی توی گلوم بود، نمیدونم اشک بود، بغض بود، غم بود، دلتنگی بود. ولی هر کوفتی بود داشت خفم میکرد، داشتم حناق میگرفتم. مثل بختک راه گلوم بسته شده بود و نمیتونستم نفس بکشم. مهم نبود واسم که کسی صدامو بشنوه. پس بلند زدم زیر گریه و شروع کردم های های گریه کردن. چند لحظه بعدش صدای در اتاقم به گوشم رسید. یکی پشت در بود. صداشو شنیدم. خانم جون، عزیزم، میشه بیام تو؟ چی شده آخه؟ عصبی غریدم. کاری بهم نداشته باشید. ولم کنید، میخوام تنها باشم. نمیخوام با کسی حرف بزنم. زن دوباره مهربونانه گفت چیزی لازم دارین؟ چیزی بیارم واسهتون؟ داد کشیدم نمیخوام، هیچی نمیخوام، نه چیزی لازم دارم و نه هیچ کوفته دیگه، فقط میخوام تنها باشم. برید و کاری به کارم نداشته باشید، ولم کنید به حال خودم. تنهاییمو میخوام، فقط بدون مزاحم، بدون اینی که کسی باشه. خانم محترم برو، فقط برو، این بزرگترین لطف در حق منه. و بعد از این جمله دیگه صدای کسی نیومد. حال و روزم زار بود. چه مرگم بود نمیدونستم. نه بودن اون پسر رو میتونستم تحمل کنم، نه نبودنشو. بی دلیل سر کسی که نمیشناختم داد و هوا راه انداخته بودم و کلی هم حرف هی زده بودم. منی که همیشه مهربون بودم و زبونم خوش میچرخید، حالا اینجوری مخم رد داده بود. انگار میخواستم همه ای حرسم و سر اون زن بیچاره خالی کنم. میدونستم کار بدی کرده بودم، ولی خب مغزم واقعا قاطی کرده بود. میفهمیدم بی منطق بازی دارم در میارم، دلم داره خر میشه، ولی چیکار باید میکردم؟ دل به دلم داده بودم، بدون اینی که بدونم چه داستان هولناکی پشت این حال خرابتیام هست. اینقدر تو تنهایی خودم زار زده بودم که دیگه جونی واسم نمونده بود. یکمی چشمامو روی هم گذاشتم. عجیب بود، خیلی عجیب. بعد از مدت‌ها، دقیقاً همون روز وقتی خوابیدم، بابام اومد به خوابم. ناراحت بود و غمگین. وقتی دیدمش ذوق زده سمتش دویدم، ولی اون ناراحت بود. کس کرده بود و گوشه‌ای نشسته بود. تا منادی شروع کرد گریه کردن، ولی من بی توجه به گریه‌هاش و حرفاش توی آغوشش فرو رفتم و تمام وجودم پر شد از حس خوب. همینجور که توی آغوشش بودم آروم گفت بابایی منو میبخشی؟ میدونم اذیتی، ولی من بد نیستم. از من بدت نیاد. توی همون حالت سرم از روی شونه بابام بلند کردم، نگاهی بهش انداختم. همین که ازش پرسیدم واسه چی؟ بابام دیگه نبود. جاش خالی بود و رفته بود و من تنها بودم. هول زده از خواب پریدم، گیج بودم، نمیدونستم چقدر خوابیدم و خوابی که دیده بودم ذهنم رو درگیر کرده بود. مدت‌ها بود که مامان و بابا رو توی خواب ندیده بودم و نمیفهمیدم معنی این خواب چی بود. آخر همه افکارم بنبست بود و زندگیم شده بود کلاف گره خورده‌ای که هرچی دنبال شروعش میگشتم بیشتر توی هم پیچ می‌خوردم. بیشتر گم می‌شدم و بیشتر نابود می‌شدم. فقط تمام ذهنم پر شده بود از سوالهای بی جواب. ضعف همه جونمو گرفته بود. همون روی لباسی که اون روز سیام بهم داده بود و کشیدم تنم. دلم نمیخواست تن لختم و همه ببینن. دیگه طاقت نداشتم. از اتاق بیرون رفتم و آروم از پله ها رفتم پایین. گیج و منگ اطرافم رو میگشتم و انگار خبری از هیچ کس نبود. یکمی این ور اون ور رفتم و یهو با صدای از پشت سرم از جا پریدم. سعید بود. همون مردی که روز اول ازم خواهش کرده بود واسش دردسر درست نکنم. گفت دنبال چیزی میگردی؟ ای بابا، خب آره دیگه. دیوونه نیستم که الکی این ور اون ور رو نگاه کنم. ترسوندیم، بیادب. پشت چشی براش نازک کردم. ولی اون اومد سمتم و گفت وایسا کارت دارم. نفسمو کلافه بیرون دادم و سر جام ایستادم. یه کمی این ور اون ور رو نگاه کرد،
بعد دست منو کشید و گفت بیا. با چشمای گیرد شده نگاش کردم و گفتم چرا اینجوری میکنی؟ کلا مثل این که همه توی این خونه دیوونن. دستمو ول کن بابا. با قرولند گفت دهنتو ببند دیگه، بیا باهام. همراهش شدم و رسیدیم پشت دیوار. دوباره سرک کشید و اینور اونور رو نگاه کرد. معلوم نبود چه مرگش شده بود که هی دزدکی بازی از خودش در می آورد. همین که یه ذره اطراف رو پایید و دید کسی نیست، انگار خیالش راحت شد. آروم خودش رو به هم نزدیک کرد و گفت ببین دختر جون، اون دوتا مردی که اون روز توی ماشین بودن دارن واسط نقشه میکشن. یعنی جوری که اگر گیرت بیارن معلوم نیست چند قلوت تو شکمت بکارن. من خیلی سعی کردم بی خیالشون کنم ولی بی خیال نمیشن. دندون تیز کردن واسه تن و بدنت. یعنی فقط میخوان ازت استفاده کنم. حواستو خوب جمع کن. من دلم واسط سوخت. درسته زبونت درازه ولی بچه بدی نیستی. فقط زبونت درازه که آخرم این زبون دراز سر تا به باد میده و توی اون دلت هیچی نیست. ولی زبونت امون ازش. هنوز مغزم لود نشده بود ولی صدای پایی شنیدیم. سعید هول زده دست منو گرفت و کشید. منم مثل ماس ولو شدم توی بغلش. تقریبا میشه گفت منو زد زیر بغلش و به سرعت نور کشون توی یکی از اتاقهایی که اون نزدیکی بود و دستشو جلوی دهنم گرفت. داشتم خفه میشدم. نمیدونم چه اصراری به این موش و گربه بازی‌ها داشت. و بعد از چند لحظه دستشو از روی دهنم برداشت. نفسم رو بیرون دادم. چند لحظه که گذشت آروم گفت خب خدا رو شکر خطر رفع شد. چشم قره‌ای بهش رفتم و گفتم این مسخره بازی چی از خودت در میاری؟ سعید تکون داد و گفت تو تازه واردی، هنوز آدمای این خونه رو نمیشناسی. همه این آدمایی که تو این خونه هستن به خاطر اینه که خودشون رو جلوی آقا عزیز کنن دست به هر کاری میزنن. این خونه اصلا جو خوبی نداره. خود آقا ته دلش خوبه ها ولی روح و روانش داغونه. و با این حرف فوری گفتم چرا داغونه؟ مشکلش چیه؟ دردش چیه؟ سری تکون داد و با یه نمیدونم سر و ته های حرف و هم آورد و با دستش سمتی رو نشون داد و گفت اونجا آشپزخونه است. برو کارتو بکن. بعدم یادت باشه حواستو بیشتر جمع کن، مخصوصا این چند روز که آقا نیست. زینب خانم زن خوبیه. کنار اون باش. اون میتونه مراقبت باشه. راهشو کشید و رفت و یه کمی جلوتر دوباره سمتم برگشت و اسم زینب خانم رو تکرار کرد. شونه بالا انداختم. همه چیز تو این خونه عجیب و پیش در پیچ بود. نفسمو کلافه بیرون دادم. ظاهرا گره کور زندگی من قصد باز شدن نداشت. راهمو کشیدم رفتم همون سمتی که گفته بود آشپزخونه. چند نفر توی آشپزخونه مشغول بودن. این همه آدم توی این خونه بودن و من بیخبر بودم. چقدر جالب بود، انگار که داشتم غذا درست می‌کردن. سرفه مصلحتی کردم که توجهشون بهم جلب شد. سلامی کردم و یکی یکی جوابم رو دادن. ولی رفتارشون سنگین بود. اصلا صمیمی نبودن. اسم زینب خانم توی ذهنم اکو شد. به خاطر همین گفتم ببخشید زینب خانم کدومتون هستین؟ و یه زن با صورت مهربون از بینشون بیرون اومد و نزدیکم شد و گفت منم، همونی که تیربارونم کردی. با شنیدن صدای آشناش یاد زنی افتادم که همه حرصمو سرش خالی کرده بودم و غرق شدم توی خجالت. زن به این مهربونی چه گندی زده بودم و ای کاش خجالتم مانع حرف زدنم نمیشد. بازم گند توی گند. آروم زیر لب گفتم منو ببخشید، واقعا حالم خوب نبود. اصلا نمیخواستم اون رفتار رو بکنم. اصلا نمیدونم چطوری اون حرفا رو زدم. آروم دستش رو زیر چونم گذاشت و سرمو بالا آورد و گفت عیبی نداره، تو هم مثل دختر خودم. اون حقیق گریه تو قطعا اثر خوشحالی نبود. حتما تو داشتی فشار زیادی رو تحمل میکردی. با اینکه تو راز مگوی این خونه هستی ولی قطعا روزای خوبی رو نمیگذرونی. با تعجب نگاش کردم و گفتم راز مگو؟ متوجه نمیشم. والا هیچ کس نمیدونه تو کی هستی. فقط میدونیم آقا سفارشتو کرده. حتما واسش مهمی دیگه. پوزخند صداداری زدم و با خودم زمزمه کردم مهم. نگاهی به زینب خانم کردم و گفتم ای بابا بگذریم. من خودم هم نمیدونم کیم و چی کارم و اینجا چه غلطی میکنم و حقیقتا دلم نمیخواست بیشتر از این حرفی باهاشون بزنم. و دوباره گفتم تنها چیزی که میدونم اینه که الان خیلی گشنمه. میشه بهم غذا بدین؟ زینب خانم لبخند مهربونی به صورتم پاشید و گفت بله که میشه، بیا بریم. و منو با خودش به آشپزخونه برد و یه ظرف زرش پلو با مرغ خوشمزه جلوم گذاشت که از دیدن اون غذای خوش رنگ و لعاب دهنم آب افتاد.
خیلی سعی کردم که نشون ندم چقدر گشنمه، ولی بوی اون غذا منو دیوونه کرده بود. نگاهی به همشون کردم و با صدای بلند گفتم خانوما خیلی سعی کردم با کلاس باشم ولی نمیشه. این غذا داره با روح و روان من بازی میکنه. و واقعا آخرین غذایی که خوردم یادم نمیاد. خدایی شما نگام نکنید اصلا که من بخوام با کلاس بازی در بیارم. دوست دارم الان شیرجه‌ای بزنم توی ظرف غذام و 1 2 3 گفتم و رسما حمله کردم به غذا. و همین باعث شد که صدای خندشون بلند بشه. اونا میخندیدن و من از دیدنشون کیف میکردم. و صدای خنده هامون توی هم پیچیده بود. غذامو با کلی میل خوردم و بعدش از همشون تشکر کردم که پشت بندش از هر سمت نوشجانی به سمتم حواله شد. چقدر خوب بودن، چقدر مهربون و خاکی بودن. اصلا باهاشون احساس غریبی نمیکردم. یکیشون برام چای آورد. نگاهی بهش کردم و گفتم دم شما گرم سلطانی آقا، سلطانی، شیر عداتو در میاره. و همین جمله‌ای که گفتم دوباره باعث شد همشون به خنده بیفتن. یکیشون با صدای آروم میگفت چقدر تو باحالی دختر، چقدر خوش میگذره باهات، اصلا مثل اهالی این خونه نیستی. زینب خانم فوری بهش توپید و گفت خوبه کم غیبت کن رکسانا، کارتو بکن. و دخترک لباش آویزون شد. فوری گفتم خب زینب خانم راست میگه دیگه، من موقعی که مامانم زاییدتم از دستش ول شدم و افتادم تو دبه خیارشور، واسه همین من بانمکم. این دفعه دیگه زینب خانم هم نتونست جلوی خندش رو بگیره و بلند همراه بقیه خندید. به خاطر غذای چرب و خوشمزه‌ای که خورده بودم خواب چشامو گرفته بود، ولی دلم نمیخواست از کنارشون برم. میخواستم لحظاتمو باهاشون بگذرونم و کنارشون شاد باشم. به خیال خواب شدم و بلند شدم شروع کردم کمک کردن. اول اجازه نمیدادن ولی انقدر اصرار کردم که بالاخره اجازه دادن و گذاشتن کمک کنم. کنارشون متوجه شدم که هر روز کلی غذا میپزم و برده میشه واسه بچه‌هایی که کسی رو ندارن. چقدر این مرد مرموز برام عجیب بود. همه ازش تعریف میکردن. میگفتن با اینکه مهمونی‌های آنچنانی میگیره ولی کارهای خیرم خیلی انجام میده. همشون میگفتن ذاتش بد نیست ولی میگفتن دردی داره که آروم و قرار رو ازش گرفته. هرچی سعی کردم چیز خوب و مفیدی بفهمم نشد. کل روز رو کنارشون موندم و زمانی که کارشون تموم شد منم دیگه چشمام از خستگی به زور باز مونده بود. تلو خورون خودم رسوندم به اتاقم و کل حرفای سعید، کل سفارشاشو فراموش کردم. رفتم توی اتاقم و یکی از راحت ترین لباسای توی کمد رو بیرون کشیدم و پوشیدم. لباس خواب حریری که نرم و لطیف و نازک، جوری که پوست تنم رو به خوبی نشون میداد. با خودم فکر کردم که امشب از اون مرد خبری نیست، پس میتونستم راحت لباس بپوشم. ولی خبر نداشتم که اون شب قراره چه شب سیاهی رو تجربه کنم. خب رفقا، ممنون از اینکه همراه هم بودین و ممنون از اینکه حمایت هم کردین. خوشحال میشم اگر که کانال ما رو به دوستاتون معرفی کنید تا همه بتونن از این داستان بهره مند بشن. این داستان واقعا پر از درس‌های زندگی برای هر کسی هستش. دوستای خوبم، یادتون نره حتما ویدیو رو لایک کنید که با این کار به من کلی انرژی میدید و باعث میشید که داستانمون رو خیلی افراد بیشتری بتونن بخونن. و علاوه بر اون اگر کانال و داستان رو دوست دارید حتما کانالمون رو سابسکرایب کنید. ممنون از اینکه همراه هم بودین و ممنون از اینکه حمایت هم میکنید. تا دیدار بعدی و قسمت بعدی، فعلا خدا نگهدار.